روایت تلخ و دردناک از رویداد 10 جوزا. این متن برگرفته از برگه فیسبوک ذبیح‌الله دوراندیش، یکی از نجات یافتگان حمله هراس‌افکنانه بر موتر حامل کارمندان تلویزیون خورشید گرفته شده است. آقای دوراندیش در نخستین سالگرد جان باختن همکارانش این متن را نوشته است و به تلخ‌ترین واقعیت‌های آن روز تکان دهنده پرداخته است. آرزومندیم که این ویدیو را تا پایان دنبال کنید. شنبه 10 جوزا بود و باید صبح وقت دفتر می آمدم تا برای پوشش برنامه به کاخ سپیدار می رفتم. با وجودی که چند روز چندان حالم خوب نبود و سرما خورده بودم و آب ریزش بینی نیز داشتم، باز هم مجبور بودم تا به دفتر بیایم. خلاصه ساعت 8 آن روز در شورای عالی مصالحه ملی یکی از خبرنگاران که ناصر نام داشت و در الجزیره کار میکرد خیلی آزارش داده و برش میگفتم که خدا نخواست تو به جنت بروی. این شوخی من برای چند لحظه دوام کرد. ناصر خبرنگاری بود که در حمله انتحاری بر خبرنگاران در شجرک کابل از سوی گروه داعش از ناحیه کمر زخم برداشته بود. چاشت بود و با پایان برنامه به دفتر آمدم. شهید میرواحد شاه هر لحظه می آمد و با لبان پرخنده بر شانه‌ام می زد و می گفت قوما تو را کرونا گرفته؟ من خنده کرده و گفتم کرونا طرف من آنتن نمی دهد. لحظه ای را با همین شوخی های کرونایی سپری کردیم و سپس شروع به نوشتن گزارش نمودم. با گذشتن زمان گزارشم را ساعت 3:50 بسته شد و تصمیم گرفتم تا از کامپیوترم چند دقیقه آهنگ بشنوم، اما ناگهان دلم گفت که باید خانه بروی. من هم فوری کامپیوترم را بستم تا راهی خانه شوم، چون ساعت تعطیلی کارمندان 4 عصر بود. در حویلی دفتر چند موتر هایز بود که کارمندان همواره سوار آن می شدند تا به مقصد جای آنان را برسانند. من به طرف موتری که باید سوار می شدم حرکت کردم. وقتی که نزدیک شدم جاوید از همکاران ما در بخش گرافیک به طرفم اشاره کرد که موتر مسیر سرای شمالی اوست. من مسیر را تغییر داده به طرف موتر بعدی رفتم. تا میخواستم بالا شوم، معلم زلمه‌ای که مدیر نظارت تلویزیون خورشید بود برایم گفت دوراندیش موتر شما او یکی است. همان موتری که اول قصد سوار شدنش را داشتم. به طرف جاوید نگاه کرده و برش لبخند زدم و گفتم شوخی جالبی بود. سوار موتر شدم. من، شهید میرواحد شاه و جاوید هر سه در چوکی اول پشت راننده نشستیم. من در وسط، شهید میرواحد شاه پشت راننده یعنی دست چپ و جاوید هم در سمت راست. پشت سرمان هم مدینه همکارم و بعضی های دیگر از جمله ایوب نسیمی گوینده خبر که تازه همکار شده بودیم در آخر نشسته بود. شهید میرواحد شاه با صدای بلند گفت فکرتان باشد دوراندیش را کرونا گرفته. من باز هم با خنده گفتم دروغ میگوید، من خوبم و به شهید میرواحد شاه گفتم او بچه کسی را نترسان. ساعت 4:10 شد و موترها یکی پی دیگر از دفتر بیرون شدند. همین که موتر از کوچه دفتر عبور کرد و به سرک عمومی وصل شد، ناگهان برایم حس عجیب دست داد و دلم گفت خدا خیرمان را پیش کند با این موترها. چون پیش از این چندین بار نگران بودم که نشود روزی یکی از موترهای ما دوباره مورد حمله قرار گیرد. به همین موضوع فکر میکردم که زنگ پدرم آمد. برم گفت کجاستی جناب دوراندیش؟ در راه هستم، طرف خانه میایم. پول داری؟ خیرت خواه است. امشب مهمان دارم و کم گوشت بیار. بله پول دارم، باشد مشکل شب حل میکنم. پدرم خداحافظی کرد و تلفن قطع شد. به فکر افتادم که حال خوب پیشم پول نیست، از کجا پول پیدا کنم تا خانه گوشت ببرم. نزدیک چهارراهی کلولپشته رسیدم که یادم آمد به امیر برادرم زنگ بزنم و از او بخواهم تا گوشت بیارد. خلاصه دست به موبایل بردم تا به امیر زنگ بزنم که موتر از چهارراهی کلولپشته در خورد
تا به طرف چهاررایی گل سرخ حرکت کند که با نزدیک شدن به کوچه ناحیه 4 انفجار شد. صدایش به حد بلند بود که گوشهایمان هیچ چیزی را نمیشنید. موتر به اراده شد. من افتاده بودم به طرف دروازه و همین قدر حس می کردم که موترمان حرکت می کند و هر چیزی که پیش رویش می آید از بین می برد. تا اینکه پس از چند دقیقه موتر به یکی از ساختمان هایی که در چهاررایی گل سرخ بود به شدت برخورد کرد. پایم به شدت آسیب دیده بود و از گوشم خون می چکید و بلند شدن نمی توانستم. ناله های تکان دهنده، سر و صداهای عجیب و دود و خاک همه جا را فرا گرفته بود. سرم را بالا کردم، دیدم همکارانم به شدت از شیشه های موتر بیرون می شوند. من که زخم سطحی برداشته بودم و از ناحیه پا حرکت کردن نمی توانستم، در داخل موتر نشستم. وقتی سرم را بلند کردم و به طرف شهید میروایت نگاه کردم، دیدم که خون از گلویش فوران می زند. با تمام مشکل هر چه کردم نتوانستم دروازه را باز کنم، چون دروازه موتر به دلیل برخورد شدید با دیوار باز نمی شد. پایم درد می کرد و از گوشهایم خون می چکید و همکارانم که خود را نجات داده بودند با سر و صدا و ناله و گریان از من خواستند تا خود را نجات دهم و آنها هم از ترس طرف موتر آمدن نمی توانستند. تا اینکه خودم سرم را از شیشه موتر بیرون کرده و صدا زدم کمکم کنید. به طرفم دو مرد جوان نگاه میکرد و نظاره‌گر بودند. با چند بار کمک خواستند، آنها فقط نگاه میکردند. از گوشهایم خون می آمد و گوشم هیچ چیزی را نمی توانستم بشنوم. چند تا از همکاران برای جویا شدن احوالم نزدیک شدند و برایشان فقط یک کلمه می گفتم: من خوبم، از میروایت شاه خبر بگیرید. همین حرف را زدم و نشستم. عاجل تلفنم را برداشتم و به شیرشاه رسولی همکارم چند بار زنگ زدم، اما او جواب نداد. پایم به شدت درد می کرد. من را به موتر رنجر پلیس انداختند و به شفاخانه امرجنسی بردند. در شفاخانه یک از کارمندان از درد کمر می نالید و دیگر از درد پا. در مسیر راه فقط فکر و ذهنم به میرواحد شاه بود و از هر کس می پرسیدم میرواحد شاه چطور است. برایم می گفتند که خوب است، اما من حس دیگری در مورد او داشتم و نگرانیم از بابت او بیشتر از خودم بود. تا ساعت 10 شب خبری از میرواحد شاه نداشتم که آیا خوب است یا نه. از شفاخانه با آمبولانس بیرون شدم و در مسیر راه از برادرم پرسیدم که وضعیت چطور است. گفت 2 همکارت شهید شده و چند همکار دیگر زخمی. با دلم گفتم که یکی از شهدا میرواحد شاه است. یادم آمد که میرواحد شاه در همان لحظه های نخست رویداد جان باخته بود، اما من متوجه خودم بودم. شب تا صبح خوابم نبرد، چون خانه 2 همکارم غوغا بود. غوغای از دست دادن 2 یار خوبم، مادران و پدرانی که فرزندانشان را با یک امید بزرگ کرده بودند تا روزی مرهمشان باشند. اما وضعیت ناهنجار کشور این فرصت را برایشان نداد. حالا با گذشت 1 سال خیلی پشت میروایت‌های عزیز دلتنگ شدم. دلتنگ خنده هایش، دلتنگ اخلاق خوبش و از همه مهمتر دلتنگ قوم گفتنش. ای کاش می بود، اما قسمت همین است. یک روز می آییم و یک روز خواهیم رفت. مهم این است که باید از خود خاطره خوبی بجا بمانیم. شاید هم فردا من نباشم، اما تعهد می دهم هیچگاه اجازه نخواهم داد که تهدید مانع خاموشیم در برابر بی‌عدالتی ها شود و تا زمانی که زنده ام مبارزه خواهم کرد و همیشه صدای عدالت خواهی و خدمت به مردم و میهنم را ادامه خواهم داد.